با سلام، با 19مین برنامه آپوزیت در خدمتتون هستم. این برنامه به صورت هفتگی و مستقل تهیه میشه. هدف اصلی از تهیه این برنامه اطلاع رسانی. این هفته اما هفته بسیار شلوغی بود آقا. از توافقنامه هسته‌ای تا جواب پس دادن تیم مذاکره کننده ایرانی، تا مصاحبه تلویزیونی 2 ساعت و نیمه رئیس جمهور، تا صحبت‌های آقای جنتی در نماز جمعه هفته گذشته و جواب جانانه علی مطهری. همونطور که میدونین در هفته گذشته بالاخره بعد از 10-12 سال مذاکرات هسته‌ای یک توافقنامه امضا شد. اما درست چند دقیقه بعد حرف و حدیث‌ها راجع به این توافقنامه شروع شد. اونوریا میگفتن ما به خواسته‌هامون رسیدیم، اینوریا میگفتن که ما از حقوق به حقمون کوتاه نیومدیم. Even as we continue to move forward with negotiations, Iran's nuclear program will not move forward. برنامه‌های جمهوری اسلامی به دلیل سیاست‌های مستقلانه کشور ادامه خواهد یافت. خلاصه 2-3 روز اول اینا میگفتن ما بردیم، اونا میگفتن ما بیشتر بردیم. من فکر کنم مثلا یه بخشی از این توافقنامه این بود که ما هرچی خواستیم تو مملکتمون میگیم، شما هرچی خواستیم تو مملکتتون بگین. از طرفی آقای روحانی در ایران بلافاصله بعد از امضای توافقنامه در یک اقدام کلیدی یک نامه 10 خطی به رهبر معظم انقلاب نوشتن و از ایشون تشکر کردند و بهشون تبریک گفتن تا جلوی هر گونه کارشکنی رو از طرف ایشون بگیرن. و رهبر معظم انقلاب هم در 2 خط به ایشون گفتن خواهش میکنم. بعد از این جواب رهبری آقای روحانی پشت پودیوم رفتن و در برابر دیدگاه ملت از نتیجه مذاکرات دفاع کردند. حاصل این مذاکرات این است که 5 به اضافه 1 یا به تعبیر دیگر قدرت‌های جهان حقوق هسته‌ای ایران را به رسمیت شناختند. که این حقوق هسته‌ای چیه؟ حق غنیسازی ملت ایران در خاک ایرانه. من به ملت ایران اعلام میکنم که فعالیت غنیسازی ایران به همون صورت سابق ادامه خواهد یافت. به همون صورت سابق با متن توافقنامه که میگفت بیشتر از 5% حق غنیسازی ندارین زیاد جور در نمیومد. به همین دلیل هم خود توافق کننده ارشد نظام تنها 1 روز پس از بازگشت از ژنو پشت تریبون‌های مختلف ظاهر شدند و در مقام دفاع از این توافقنامه برآمدند. یکی از این تریبون‌ها به صورت یک مصاحبه تلویزیونی بین آقای ظریف و یکی از پاچه‌خوارترین خبرنگاران موجود در جهان که البته در صدا و سیمای ملی کار میکنه انجام شد. این خبرنگار حرفه‌ای در طول این مصاحبه بارها و بارها تلاش‌های مذبوحانه فراوانی کرد برای گرفتن مچ آقای ظریف. میگن که این توافق یه جوری شناسایی دو فاکتو هست برای غنیسازی جمهوری اسلامی ایران، دو ژوره نیست، قطعی نیست. ببینین من یه عذری بخوام، علم ناقص از بی علمی بدتره. 2 ژوره و 2 فاکتو وقتی یکش یک چیزی نیاز به شناسایی داشته باشه. غافل از این که آقای ظریف PhD پیچوندن دارن و ایشون که سهله، اگه خود حاج حسین شریعت مداری که رئیس مچگیرای تمام دنیاست هم اونجا بشینه نمیتونه مچ ایشونو بگیره. این حق فقط باید بهش احترام گذاشته بشه، نیاز به شناسایی نداره. آیا تو چند درصد به رسمیت شناختن حق ما رو در غنیسازی؟ یعنی چی؟ اصلا درصد نداره. عرض کردم حق ایران برای غنیسازی، برای دسترسی به انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای بهش احترام گذاشته میشه. چجوری احترام گذاشته میشه؟ از طریق این که اجازه نخواهیم داد که این حق از بین بره. مهم اینه که حق غنیسازی بهش احترام گذاشته میشه از طریق این که اجازه نخواهیم داد این حق از بین بره. فهمیدی یا نه؟ بیچاره این خبرنگارا رو اینقدر پیچون سرگیجه گرفت. خلاصه آقای ظریف در طول این مصاحبه 6 واحد درس پیچاندن مؤدبانه تدریس کردند. اما در عین پیچوندن یه نکات ظریفی رو هم بهش اشاره می‌کردن. مثلا و وظیفه مسئولین دستن در کار موضوعات مهم هست که با شفافیت در حد امکان پاسخ بدن. در حد امکان یعنی اگه یه جاهایی شفاف نبودیم امکانش نبوده دیگه.
یکی دیگه از نکات ظریفی که ایشون توی این مصاحبه بهش اشاره کردن این بود. خودشون الان اگه بخوان چتکه بندازن 2 تا 4 تا بکنن، میبینن از روزی که تحریم ها رو بر علیه ایران شروع کردن اعمال کردن در حوزه هسته‌ای تا امروز تنها دستاوردشون 18-19 هزار سانتریفیوژه و به تعبیر دیگه تنها دستاورد نظام مقدس بعد از 8 سال تحریم شدن همین 18-19 هزار تا سانتریفیوژه. یعنی حتی اون اورانیومی هم که تو این 8 سال به اون سانتریفیوژها تا 20% غنی کردن الان باید به 5% رقیقش کنن. در طول این 6 ماه غنیسازی ایران در تمام قسمت‌های مختلف صنعت صریح غنیسازی ادامه پیدا میکنه، تولید مواد غنی شده ادامه پیدا میکنه، برگردوندن برخی مواد غنی شده. ما غنیسازی 20% رو که مثلا توافق کردیم برای 6 ماه به صورت 20% غنیسازی انجام ندیم، اما همون سانتریفیوژایی که داشته غنیسازی 20% مثلا در فوردو انجام میداده برمیگرده و غنیسازی 5% انجام میده. همون 18-19 هزار سانتریفیوژی که تو فوردو داشتن یواشکی اورانیوم 20% غنی میکردن، همونا الان باید 5% غنی سازی کنن. خودمون اومدیم توضیح دادیم، بعضیا فکر میکنن که اینا در واقع نکات تحمیلیه. نه، اتفاقا ما خواستیم بگیم که این حوزه ها رو ما قبول داریم به عنوان اینکه پیشرفته، اما مثلا ما ادامه خواهیم داد غنیسازی 3.5% رو. بله، ما ادامه خواهیم داد غنیسازی 3.5% رو. من اینجا عرض بکنم، صریح هم عرض میکنم، به خودشونم گفتم این تحریم ها تماما غیر قانونی و نامشروعه. لذا این که ما میگیم بردارن به این معنا نیست که تحریم ها رو میپذیریم. تو جلسه اونچنان من صریح گفتم که فابیوس تو جلسه اول گفت تو که میگی همه اینا غیر قانونیه چرا اومدی با ما صحبت میکنی؟ البته آقای ظریف 2-3 جلسه دیگه با اونا و آقای فابیوس مذاکره کردن، یعنی قبول کردن که تحریما زیادم غیر قانونی نبودن. نمیدونم چرا ناخودآگاه بعد از شنیدن این حکایت دکتر ظریف از مذاکرات یاد خاطرات مشقاسم از جنگ کازرون افتادم. با یک ضربت شمشیر سر یک سرهنگشان را انداختیم جلوی پای هنگشان. خلاص آقای دکتر محمد جواد ظریف به زیبایی و استادی قابل ستایشی پاسخ تمام سوالات چالشی رو در هر مجلسی که دعوت شدن دادن. اما یکی دیگه از نکات جالبی که بعد از امضای این توافقنامه از طرف سیاستمداران مختلف نظام بازگو میشد این بود. در اینجا لازم میدانم بگویم که موفقیتی که تا امروز حاصل شده در سایه راهنمودهای مقام معظم رهبری، اما در مجموع با هدایتگری‌ها و نقش‌آفرینی‌های رهبری عزیزمان ما هدف رو گم نکردیم. امیدوارم خدا توفیق رو بده که شایسته محبت‌های مقام معظم رهبری باشیم. میزان حمایتی که ایشون از بنده و همکارانم و من هم در اینجا لازم میدونم تا شما رو با میزان دلگرمی‌ها و حمایت‌های ایشون در طول این مذاکرات آشنا کنم، اگر یادتون رفته. البته این فشارها رو بایستی با تکیه بر توانایی‌های خودمون در داخل تحمل کنیم و ازش عبور کنیم. آمریکایی‌ها میگن ما می‌خوایم با ایران مذاکره کنیم. خب سال‌هاست میگن مذاکره می‌خوایم بکنیم. این فرصتی نیست که برای ما به وجود آوردن. من گفتم اول سال من خوشبین نیستم. به دولت آمریکا اعتمادی نداریم. رأس استکبار هم در دنیا دولت ایالات متحده آمریکاست. چه حرکتی، چه غلطی ممکنه نسبت به جمهوری اسلامی انجام بدن. البته برخی از اونچه که در سفر نیویورک پیش آمد به نظر ما به جا نبود. ما رژیم صهیونیستی رو یک رژیم نامشروع و حرامزاده می‌دانیم. این البته یک گوشه‌ای از راهنمودها و حمایت‌های ایشون در طول همین 3-4 ماه گذشته بود. اما یکی دیگه از نکات کلیدی و ظریفی که در مورد این توافقنامه مطرح شد این بود. ایران هراسی رو یک روشی و یک ابزاری برای پیشبرد منافع نامشروع خودشون قرار بدن که رژیم صهیونیستی در رأس اینا قرار داره. دیگه کیا ایران هراسی رو تو دنیا به وجود آوردن؟ همون کسایی که دائم پرچم کشورهای دیگر رو آتیش میزنن و دائم آرزوی مرگ کشورهای دیگر رو میکنن. جلوی سفارتاشون تظاهرات میکنن، بعضی وقتا به اونا حمله میکنن، تسخیرشون میکنن و حتی دیپلماتاشون رو گروگان میگیرن.
به گروه‌های خشن و جنگ طلب منطقه کمک میکنن، حتی کمک‌های نظامی میکنن. متاسفانه دشمنان یک ایران هراسی رو در سراسر جهان به وجود آورده بودند. خلاصه اینجا مشخص شد که اون کسایی که ایران هراسی میکنن دشمنای ملت ایران هستن. نکته بعدی، بعضیا فکر میکنن جمهوری اسلامی ایران دنبال ساخت بمب هسته‌ای است. ایران هیچ وقت دنبال ساخت سلاح کشتار جمعی نبوده و از جمله سلاح هسته‌ای و امروز هم نیست و فردا هم نخواهد بود. امروز و فردا رو نمیدونم، ولی تا دیروز بود. یعنی اینکه هر ماه یه موشک با برد 2000 کیلومتر آزمایش میکردن، خب معنیش آزمایش سلاح کشتار جمعی بود دیگه. این که میشینن از این انیمیشن ها درست میکنن همین معنی رو میداد. اینی که یواشکی اورانیوم بالای 5% غنی میکردن معنیش اینی که یه کار دیگه‌ای به غیر از سوخت نیروگاه هسته‌ای با اون اورانیوم داشتن. ولی خب ما هم امیدواریم که از امروز دیگه دنبالش نباشین و شما آقای روحانی قدرت اجرای این حرفتون رو داشته باشین. اما کلیدی ترین نکته‌ای که بهش اشاره شد این بود. من خوشحالم که همه دوستان ما در دنیا از این توافق ژنو خوشحالن. یعنی هر کس ناراحته دشمن مردم ایرانه. و در ادامه از این بعد شما خواهید دید که توافقات با کشورهای خارجی، سرمایه گذاری ها، شما تردید نکنید، سرمایه گذاری ها بیشتر میشه در ایران، فعالیت های اقتصادی بیشتر میشه. یعنی این مذاکرات فرای مذاکرات هسته‌ایه و از این به بعد شاهد حضور بیشتر غربی ها در ایران خواهیم بود. چه بسا که نیروگاه بعدی رو همین غربی ها بسازن به جای روسیه. من نخواهم گذاشت. از این مذاکرات که بگذریم میرسیم به مصاحبه 2.5 ساعت رئیس جمهور با رسانه ملی به بهانه گزارش 100 روزه دولت. این گزارش 2 بخش داشت. بخش اول در واقع از دولت گذشته چه ارثی به ما رسید و ما با اون ارث کار رو شروع کردیم و آغاز کردیم. با چه ارثی شروع کردین؟ اصلا اولین گزارشی که به شما رسید چی بود؟ اولین گزارشی که من از وزارت صنعت، تجارت و معدن گرفتم این بود که وضع کالاهای اساسی در کشور چگونه است و گزارشی که به من داده شد من بسیار نگران کرد. یک گزارشی به دست من رسید که در یکی از استانها گندم فقط برای 3 روز در سیلو وجود داره. فقط برای 3 روز گندم گذاشته بودن تو سیلوها؟ البته مسئله دومی که بعد از شروع به کار دولت، یعنی در مرداد ماه ما باش مواجه شدیم، در واقع اون تعبیری است که من یک بار در یک سخنرانی اشاره کردم به عنوان خزانه خالی. خزانه خالی. خب اگه میشه این خزانه خالی رو یه خورده بیشتر بازش کنید. در همون ماه مرداد دولت برای پرداخت حقوق 4600 تقریبا میلیارد تومان بدهکار بود و میبایست تأمین میکرد و کل موجودی حدود 2800 میلیارد تومان بیشتر موجودی ما نبود. یعنی یه چیزی تو مایه‌های همون سیلوهای گندم و کالاهای اساسی. خب دیگه چه گلکاری کرده بودن آقای دکتر و تیمشون؟ به غیر از سال 57 و 58 که سال انقلاب بود و شرایط خاصی بر کشور حاکم بود، در 50 سال گذشته یک همچون رکود تورمی در کشور ما سابقه نداشته. به به، یعنی حتی در زمان طاغوت هم همچین گلکاری نشده بود. بگذاریم که شرایط اقتصادی، فرهنگی، اجتماعی زمان طاغوت الان برای همه ایرانی‌ها تبدیل شده به یک افسانه، درست مثل افسانه جمشید در شاهنامه. ولی به هر حال اذعان به خرابی اوضاع در این حد هم در 50 سال گذشته بی سابقه بوده. خب دولتی که پولدارترین دولت بوده متاسفانه بدهکارترین دولت بود. پولدارترین دولت بدهکارترین دولته. یعنی مثلا چقدر این بدهکاری؟ 74,000 میلیارد تومان بدهی دولت به سیستم بانکی بوده. بدهی دولت
به صندوق تأمین اجتماعی و صندوق بازنشستگی، به این دوتا صندوق 60,000 میلیارد تومان بوده. بدهی دولت به پیمانکاران و بخش‌های مختلف و بخش خصوصی حدود 55,000 میلیارد تومانه. البته ارقام دیگری هم هست. یعنی یه چیزی حدود 200,000 میلیارد تومان همینجوری به صورت سرانگشتی بدهی دولت مهرورز بوده. البته ارقام دیگری هم هست که ایشون نگفتن. بله ما رکورد زدیم. حالا این مشکلات اقتصادی برای چی بوده؟ عمدتاً مربوط به بی‌تدبیری بود مشکلات اقتصادی ما. عجب. من نمیدونم این رهبر فرزانه کجا بودن اون موقع. یه راهنمودی میدادن، تدبیری میکردن، کشور از این مشکلات نجات میدادن. و نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. آهان پس بودن. حالا که صحبت از رهبری شد، بعد نیست بریم ببینیم که نظر ایشون تو همین 4-5 ماه پیش راجع به گلکاری های دولت قبلی چی بوده. اونچه که من امروز باید عرض بکنم به دوستان، در درجه اول خدا قوتی است. واقعا 200,000 میلیارد تومان بدهی خدا قوتی هم میخواد. انشالله که خسته نباشید. رکود بی سابقه در 50 سال گذشته، خسته نباشید هم میخواد. 8 سال کار کردید، تلاش کردید، کارهای خوبی انجام گرفت، تحمل زحمات کار شبانه روزی رو شماها نشون دادید. خسته نباشید، زحمت کشیدین. کارهای مهمی که در کشور انجام گرفته است، خدماتی که شده، کارهای زیربنایی که انجام گرفته، سازندگی هایی که انجام گرفته، اینا رو نباید ندیده گرفت. این صحبت ها البته مربوط میشه به همین 3-4 ماه گذشته که بر همه آحاد ملت معلوم شده که دکتر احمدی نژاد چه گلکاریایی کردن. اگر قبلا که کسی جرئت نداشت انتقاد کنه. به عبارت دیگه بیشتر روزنامه نگاران و اهالی فتنه به دلیل همین انتقادات بود که به زندان افتادن یا حذف شدن. اما چرا رهبر معظم انقلاب هنوز هم از آقای احمدی نژاد انقدر طرفداری میکنه؟ بعضی رو برای خدمت به کشور مناسب تر از بعضی دیگه میدانم و نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. بله، رهبر فرزانه هم که اشتباه نمیکنن. یعنی اصولاً اگر ثابت بشه که ولی مطلقه فقیه اشتباه کرده، ممکنه به دلیل کهولت سن از رهبری عزل بشه. آره. خلاصه در طول این مصاحبه، بعد از اینکه آقای روحانی حسابی راجع به گلکاری‌های رئیس جمهور گذشته صحبت کردن، رسیدن راجع به برنامه آینده خودشون که یکی از اونها این بود: تلاش ما اینه که امسال، یعنی در سال 92 انشاءالله با حول و قوه الهی در پایان امسال کاری بکنیم که این منهای 5 منهای 5.8 انشاءالله به 0 و یا حتی درصدی، البته 1% من بعید میدونم، ولی تلاش ما اینه 0.5% رو مثبت کنیم یا لااقل به 0 برسانیم. تلاش ما اینه، همه برنامه ریزی ما اینه. یعنی کشور در جایی قرار داره که ایشون به حول قوه الهی اگر خیلی تلاش بکنن و شاهکار کنن، میتونن رشد اقتصادی کشور رو به 0 برسونن تحت مدیریت مدبرانه رهبر معظم انقلاب. بزرگترین دستاورد مذاکرات 10 ساله اینه که دیگه تحریم نشیم و اگه دولت هم خیلی زور بزنه میتونه رشد اقتصادی کشور رو به 0 برسونه. ما رکورد زدیم. این قطعاً خالی بندی است. اما آقای روحانی در طول این مصاحبه به یک موضوعات دیگری هم اشاره کردند. ما تو همین 100 روزه دیدیم خیلی از کتابایی که ممنوع شده بود میشد آزاد شد و آزادش کردیم. بله، به چاپ رسید. خیلی از نویسنده ها ممنوع القلم شده بودن. ما اینا رو تبدیل کردیم به سریع القلم به جای ممنوع القلم. برن قلم بزنن. البته تو کشوری که بزرگترین دستاورد دیپلماسیش اینه که دیگه تحریم نشیم، ما هم همینقدر آزادی رو غنیمت میشماریم و از شما تشکر میکنیم. اما در جواب این سخن شما، یکی از روزنامه نگارانی که ممنوع القلم شده این مطلب رو در فیسبوک نوشتن که من از رو میخونم.
آقای رئیس جمهور، من ژیلا بنی یعقوب پس از انتخابات 88 از سوی دادگاه انقلاب 30 سال ممنوع القلم یا همان محروم از فعالیت مطبوعاتی شدم و تا امروز هم این حکم لغو نشده و سریع القلم هم نشده هم. فقط جهت یادآوری عرض کردم همین. ما هم امیدواریم تا صدای دادخواهی این خبرنگار شجاع کشورمون به گوش آقای روحانی برسه. اما شنیدنی ترین و کلیدی ترین حرف آقای روحانی در این مصاحبه این بود: یه سری مسائل هست زمان لازم خودش رو میطلبه. ببینید مردم عزیز ما باید بدونن دولت همه امکانات در اختیارش نیست. دولت هر کاری نمیتونه انجام بده. دولت چارچوب وظایفش در قانون اساسی است، اما رئیس جمهور مسئول اجرای تک تک اصول قانون اساسی است. البته آقای روحانی در طول این مصاحبه 2 ساعت و نیمه حرفای امیدوار کننده زیادی زدن که ما به دلیل ضیق وقت نمیتونیم به اونها بپردازیم در این برنامه. اما یکی از خبرهای مهمی که در اخبار مهم هفته گذشته گم شده بود، سخنرانی احمد جنتی در نماز جمعه هفته گذشته بود. مسئله سالگرد فتنه را داشتیم. این روسیاهان الان محبوس شدن در خانه خودشون، تو خانه خودشون امکاناتشون رو دارن، وسایل زندگیشون دارن، تلویزیونشون رو دارن، رفاهیاتشون رو دارن. بله، راجع به آقایان موسوی و کروبی و خانم رهنورد. یکی از عناوینی که در فقه اسلام اومده، در قرآن هم اومده، موجب اعدام افساد فی الارض، مفسدین فی الارض. اینا که 8 ماه مملکت رو ناامن کردن. اجمالاً خیلی نظام منت بر سرای اینا گذاشته، گفته بمونید زنده باشید. در عین حال اینا حاضر نیستن اظهار ندامت بکنن. البته این تازه بخشی از سخنان آقای جنتی راجع به فتنه بود، اما خبر مهم راجع به این سخنان نبود، بلکه جواب آقای علی مطهری نماینده اصولگرای مجلس به این سخنان بود که بخشی از اون جواب رو براتون از رو میخونم. اساس این استدلال باطل است، چون محاربه مطابق ماده 277 قانون مجازات اسلامی عبارت است از کشیدن سلاح به قصد جان، مال یا ناموس مردم یا به قصد ارعاب آنها به نحوی که موجب ناامنی در محیط گردد. آیا اعتراض به نتیجه یک انتخابات محاربه است؟ اصل 27 قانون اساسی ما اعتراض و حتی راهپیمایی برای بیان اعتراض را به رسمیت شناخته است. آقایان موسوی و کروبی به نتیجه انتخابات سال 88 معترض بوده و آن انتخابات را از اساس باطل می‌دانستند و دلایل متعدد خود را نیز به مراجع قانونی ارائه کردند. آقای جنتی گفتند این افراد موسوی و کروبی 8 ماه کشور را ناامن کردند و چقدر افراد و جوانها را کشتند، چه آتش سوزی هایی راه انداختند و چه تخریب هایی را موجب شدند. باید به آقای جنتی گفت به وجدانتان رجوع کنید و از او بپرسید آیا مقصر و عامل اصلی این اتفاقات اعتراض آنها بود یا نوع برخورد ما؟ قطعاً آقایان موسوی و کروبی اشتباهاتی داشتند و اتهاماتی متوجه آنها هست، ولی اگر همان ابتدا اجازه اظهار نظر به معترضان داده میشد و از سوی دیگر یک هیئت حل اختلاف عادل و بی‌طرف تشکیل میشد، نه هیئتی که تشکیل شد و هر 6 نفر طرفدار آقای احمدی نژاد بودند، آیا قضیه به اینجا کشیده میشد؟ کسانی که آقای جنتی میگویند افراد و جوانها را کشتند چه کسانی بودند؟ عکس‌های آن موجود است و روشن است که چه افراد شناخته شده‌ای سوار بر موتور در حال تیراندازی هستند. جناب آقای جنتی، به راستی چرا از محاکمه علنی این 2 نفر میترسید و همواره میخواهید از کم اطلاعی و عواطف مذهبی مردم برای به کرسی نشاندن این حرف باطل خود استفاده کنید؟ این یک اصل کلی است که حصر خانگی بدون محاکمه ظلم است و ظلم بد و مذموم است و باید از مظلوم دفاع کرد. ضمناً حصر خانگی آقایان موسوی و کروبی برخلاف سخن آقای جنتی همراه با رفاهیات نیست. محصورین در چند اتاق شبانه روز تنها و تحت سیطره دوربین‌ها و شنودها به سر میبرند که هر دو محصور نیز دچار بیماری شده‌اند. امتحانش مجانی است. خود آقای جنتی 1 هفته به همین صورت زندگی کنند
ببینن دوام میآورند یا نه. به هر حال به جای این تفرقه افکنی ها باید این معضل را هر چه سریعتر حل کرد و راه حل آن آزادی آنهاست و در صورت نیاز محاکمه علنی همزمان آقایان موسوی، کروبی و احمدی نژاد. تقریبا همه و البته آقای مطهری میدونن که امامان جمعه متن سخنرانیشون رو با خود رهبری تنظیم میکنن و به نوعی از این تریبون برای تأکید بر روی مواضع رهبری استفاده میکنن و اینکه آقای مطهری اینجوری از رئیس شورای نگهبان که سوای امامت جمعه نزدیکی خاصی با رهبری داره انتقاد میکنه، خودش میتونه نشانه شروع منازعاتی در سطوح بالای قدرت بر سر آزادی حذف شدگان باشه. از دوستانی که در تلویزیون اندیشه زحمت پخش برنامه رو میکشن و از شما عزیزانی که تا الان با برنامه بودین کمال تشکر رو دارم. کسانی که مایل به پخش آگهیشون در خلال برنامه از طریق تلویزیون اندیشه هستن میتونن از طریق صفحه فیسبوک برنامه با من تماس بگیرن. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. شب و روزتون خوش تا دیداری دیگر. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.